پدیده به نام مخدرات. این واژه در ذهن انسانها موارد سالم و مفید را انعکاس نمی‌دهد، چون در اغلب موارد این کلمه را با پسوندهای نظیر اعتیاد، لذت، غم، بربادی و نادانی محض شنیده‌ایم. شاید بسیاری‌ها حتی از زبان آوردن واژه‌های مرتبط به این مواد احساس خجالتی کنند، اما شما دوست عزیز، آیا گاه فکر کرده اید دامنه مخدرات ممکن است وسیع‌تر از مواردی چون اعتیاد و زوال عقل باشد؟ آیا می‌دانستید قهوه حاوی مخدر کافئین را که صبحها با علاقه می‌نوشید با مخدر کوکائین هر دو از یک نوع مخدرات هستند؟ و یا از وجود مخدرات در بسیاری از انواع داروهای مصرفیتان به تجویز دکترها می‌دانید؟ در حالی که از موارد مخدرات برای درمان انواع مختلف مریضی‌ها بدون هیچ نگرانی استفاده می‌شود، پس چرا باید از پدیده به نام مخدرات این همه ترس داشته باشیم؟ بیایید علمی‌تر به عمق این مطلب برویم و قضاوت یکسان از تمام انواع مخدرات را به گذشته واگذار کنیم. در کوتاه‌ترین تعریف آن می‌توان گفت مخدرات موادی هستند که وضعیت روحی یا جسمی فرد را تغییر می‌دهند. آنها می توانند بر نحوه عملکرد مغز، احساس و رفتار، درک و حواس شما تأثیر بگذارند. به عبارت دیگر، مخدرات به آن دسته از ترکیبات کیمیایی گفته می شود که مصرف آنها باعث دگرگونی در سطح هوشیاری مغز می شود. بدن انسان شبکه پیچیده از ارگانها، بافتها و حجرات است که تحت فرمان مغلق‌ترین عضو بدن ما یعنی مغز عمل می‌کنند. مغز انسان در ساختار و توانایی‌هایش منحصر به فرد است. اگر در جمجمه خود به طور دقیق نظر بیاندازیم، شبکه از سلول‌ها را به نام نیورون‌ها پیدا می‌کنیم که سیگنال‌های الکتروکیمیایی را با یکدیگر مبادله می‌کنند. میلیاردها نیورون در هر ثانیه سیگنال‌های الکتریکی و کیمیایی را با یکدیگر شریک می‌کنند که هر کدام به نوبه خود برای ما فهم، توانایی خواندن، نوشتن، تجسم واقعیت و فکر کردن را می‌دهد. اگرچه ما هنوز اطلاعات بسیار کمی در مورد نحوه عملکرد مغزمان داریم، اما می‌دانیم که مواد کیمیایی مختلف نقش مهمی در توانایی عملکرد مغز دارند. وقتی فردی با کسی که دوستش دارد ملاقات می‌کند، معمولاً هورمون دوپامین و ادرنالین ترشح می‌شود. در مقابل، زمانی که فرد در یک موقعیت تهدیدآمیز قرار می‌گیرد، بدن شروع به ترشح مواد کیمیایی مانند اپینفرین، سروتونین و مقدار ادرنالین می‌کند که باعث افزایش ضربان قلب، بزرگ شدن مردمک چشم و بسیاری از واکنش‌های فیزیکی دیگر می‌شود. مواد مخدر نیز مانند ملاقات با یک دوست، مواجهه با یک موقعیت تهدیدآمیز یا هر موقعیت و عامل خارجی دیگر در تداخل این مواد کیمیایی نقش دارد. داروها نحوه ترشح هورمون‌ها و انتقال دهنده‌های عصبی در مغز ما را تغییر می‌دهند که گاهی اوقات می‌توانند اثرات خوشایند و بی‌ضرری داشته باشند، اما در اکثر مواقع ثابت شده که آنها مهلک و کشنده هستند و طبق قوانین بسیاری از کشورها غیر قانونی می باشند. چای، سیگرت و قهوه آبی مواد کیمیایی خاصی هستند که باعث می شوند ما به آنها وابسته شویم و هنگام خوردن یا تنفس کردن آنها احساس پر انرژی بودن و شادی داشته باشیم. ترشح دوپامین در مغز ما پس از کشیدن سیگرت یا نوشیدن قهوه باعث تحریک بخشی از مغز ما می شود که با حس گرفتن پاداش مرتبط است. این باعث می شود تا احساس کنیم که برای دست یافتن مکرر به این لذت باید قهوه بیشتری بنوشیم و سیگرت بیشتری بکشیم. در مجموع، مواد مخدر را می توان بر اساس تأثیری که بر مغز و بدن ما می گذارند به 3 نوع اصلی طبقه بندی کرد. برخی از این داروها قانونی هستند، در حالی که برخی دیگر غیر قانونی بوده و می توانند باعث مشکلات جدی از جمله مرگ شوند. دیپرسنتس یا سرکوبگرها، این داروها طوری که از نامشان پیداست حسهایی را در بدن سرکوب می کنند. به همین دلیل در ترکیب بیشتری داروهای ضد افسردگی مثل ایمیپرامین، آمیتریپتیلین، نورتریپتیلین و میرتازاپین برای آرامش و سرکوب احساسات منفی از قبیل استرس، اضطراب، اختلالات خواب و غیره استفاده می شوند. اما وجود سرکوب‌ها فقط در داروهای طبی خلاصه نمی شود. از نماینده‌های معروف این دسته دارویی می توان از الکل، مورفین، هیروئین و تریاک نیز نام برد. بسیاری از این داروها پتانسیل اعتیادآوری دارند و دوز بیشتری آنها می توانند باعث خواب‌آلودگی، استفراغ و حالت تنوع، بیهوشی و حتی مرگ شود. قابل ذکر است که تفاوت‌های قابل توجهی بین مواد موجود در این گروه دارویی وجود دارد و تعدادی از آنها به طور معمول فقط برای اهداف دارویی تجویز می شوند و زمانی که طبق تجویز دکتر مصرف شوند می توانند قابل اعتماد و مؤثر باشند، اما خطر تحمل وابستگی و مصرف بیش از حد در آنها نهفته است. سیمولنت یا محرک‌ها دسته‌ای از داروهایی هستند که پیام‌های ارسالی بین مغز و بدن را سرعت می‌بخشند.
این ترکیبات به طور طبیعی در گیاهان مختلف وجود دارند و قرن‌هاست که توسط انسان‌ها به اشکال مختلف استفاده می‌شوند. مهمترین اثرات استفاده از این دسته‌های دارویی بیشتر شدن سرعت تنفس و ضربان قلب، بیشتر شدن فشار خون و غیره بوده و با استفاده آن احساس بیداری، هوشیاری ذهنی، اعتماد به نفس و انرژی بیشتر می شود. دوزهای زیاد محرک ها می توانند باعث تحریک بیش از حد و در نتیجه اضطراب، وحشت، تشنج، سردرد، گرفتگی معده و پرخاشگری شوند. در حالی که برای دوزهای کمتر اثرات مثل رضایت، احساس خوشبختی، افزایش ضربان قلب و فشار خون، افزایش هوشیاری، پرحرفی و کاهش اشتها را در فرد به بار می آورد. مشهورترین انواع محرک ها عبارتند از کافئین، کوکائین، نیکوتین و آمفتامین ها. هیلوسینوژنز یا توهمزاها. توهمزاها حس واقعیت شما را تغییر می دهند. استفاده این نوع مخدرات حس توهم را در شما برجسته ساخته، حواس مانند دیدن، شنیدن، چشیدن، بو کردن یا احساس کردن را در وجودتان تغییر می دهد. برای مثال، ممکن است چیزهایی را ببینید و بشنوید که واقعاً وجود ندارند، یا ممکن است افکار یا احساسات غیر عادی داشته باشید. برخی از توهمزاها از گیاهان یا قارچ‌ها استخراج می‌شوند و برخی مصنوعی بوده و ساخته دست بشرند. از مشهورترین دسته‌های دارویی توهمزا می‌توان از ماریجوانا، بنگ، چرس، کریستال یا شیشه نام برد. برخی از توهمزاها به عنوان درمان برای افسردگی در حال مطالعه هستند، از جمله داروی اسکتامین اخیراً به عنوان درمانی برای افسردگی شدید در بیمارانی که به درمانهای دیگر پاسخ نمیدهند تایید شده است. پس در نتیجه باید گفت مخدرات گروه دارویی بزرگی هستند که انواع و اقسام مختلف داشته و با خواص، شکل و طعم‌های مختلف به اشکال و انواع گوناگون در داروهای طبی، نوشیدنی‌ها، خوراکی‌ها و گاهی مستقیماً به عنوان مواد نشه‌آور مورد استفاده قرار می‌گیرند. قابل ذکر است که تمام انواع این داروها را نمی‌توان اعتیادآور دانست و استفاده معقول و مخصوصاً به تجویز دکتر از آنها در پهلوی اینکه بی‌ضرر هستند به حیث آرامش بخش، مسکن درد و گاه درمان انواع مختلف افسردگی‌ها برای دوره‌های زمانی مشخص مفید بوده و در خدمت بشریت قرار دارند. اگر تا حال به این موارد فکر نکرده بودید، مطمئنم پس از دیدن این ویدیو قضاوت کلی شما نسبت به کلمه مخدرات و تمام انواع مکمل این داروها تغییر کرده و قضیه را علمی‌تر نگاه خواهید کرد.